بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه امت میان راه، امت وسطی که الله متعال به عنوان خیر امت از اون یاد کرده و اون رو معرفی کرده برای همه امت ها تا مشعل راه زندگی همه باشه و بهترین و شایسته ترین اندیشه و تفکر خودش رو در بین همه امت ها در معرض دید همگان قرار بده و برای همه مردم نمونه ای از عملکرد و رفتار صحیح و درست و اندیشه پاک و صحیح رو نمایش بده. بحث ایمان به الله بعد از اثبات وجود پروردگار متعال و بعد از صفات رب ذوالجلال بعد از اون میاد مقام پروردگار متعال. وقتی که ما کمال صفات رو برای الله متعال قائل شدیم، وقتی که پروردگار متعال رو به عنوان خالق هستی شناختیم، وقتی که پروردگار متعال رو به عنوان مدبر امر جهان ما بهش ایمان آوردیم، وقتی که رب ذوالجلال رو به عنوان علیم و حکیم اعتقاد پیدا کردیم، وقتی که هیچ احدی رو با الله متعال در صفاتش شریک ندونستیم، وقتی که صفات او رو در کمال صفات هر موصوفی تلقی کردیم، وقتی که الله متعال رو حی و قیوم دونستیم، به طور طبیعی مقامی رو الله متعال در فکر و اندیشه ما به خودش اختصاص میده که اون مقام به عنوان مقام عبودیت هست. الله متعال میشه معبود به حق. الله متعال میشه تنها موجودی که شایسته عبودیت رو داره. همه امت ها رو الله متعال با توحید و یکتاپرستی آشنا کرد بعد از اینکه خودش رو به اونها معرفی کرد. تمام انبیا رو با همین پیام فرستاد و ما ارسلنا من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون. ما هیچ نبی رو نفرستادیم، هیچ رسول رو قبل از تو نفرستادیم مگر اینکه ما به او این رو وحی کنیم که نیست هیچ معبود به حقی مگر من، پس عبادت من رو بکنید. اله یکتا منم، پس عبودیت من رو بکنید، مقام عبودیت من رو رعایت کنید، هیچ احدی رو در عبادت با من شریک نکنید. مقام عبودیت مقامی هست که انسان با عهدی که با ایمان خودش به پروردگار متعال می‌بنده این مقام رو تسلیم میشه و به این مقام اعتقاد راسخ و جازم رو اعلان میکنه. شهادت توحید در واقع که از دو بخش هست، لا اله الا الله و محمد رسول الله، در واقع در پی اظهار عبودیت در مقام برای الله متعال هست. یکتایی پروردگار متعال
عبودیت خالصی رو میطلبه که اون عبودیت باید بر مبنای اطاعت باشه و اطاعت از مقام نبوتی که بهش وحی میشه و براش رسالت الهی فرستاده میشه. مقام عبودیت مقامی هست که اختصاص پروردگار متعال داره و 3 جنبه مختلف داره. اولین جنبه اون میاد در دل انسان، کبریا و عظمتی که در دل انسان باید وجود داشته باشه، امید و خوفی که در دل انسان باید وجود داشته باشه، توکل و اعتمادی که در قلب انسان باید شکل بگیره. همه اینها برمیگرده به مقامی که برای الله متعال ما قائل میشیم. وقتی که الله متعال رو به عنوان مالک الملک میدونیم، وقتی که الله متعال رو به عنوان مدبر امر میدونیم، وقتی که الله متعال رو به عنوان یکتا موجودی میدونیم که بر هر چیزی سلطه و حاکمیت داره، علی کل شیء قدیر هست، خب به طور طبیعی اولین مظهری که از مظاهر عبودیت در ما شکل میگیره این هست که در دل ما اساس محبتی به او ایجاد میشه، در دل ما انگیزه اطاعت او ایجاد میشه، در دل ما خوف از محرومیت او پدید میاد، در دل ما هراس از عقاب و حساب او پدید میاد، در دل ما اعتماد و توکل بر او ایجاد میشه. این بخش قلبی عبودیت هست، عبودیتی که مبنای محبت هست، عبودیتی که از عظمت اعتقاد به عظمت و مقام والای پروردگار متعال نشأت میگیره، از اعتقاد به کمال صفات و کمال رحمت رب ذوالجلال متعال نشأت میگیره. محبت هست، امید هست به الله متعال، خوف هست، توکل هست. همه اینها پایه و اساس یا روح عبودیت هست. بخش دومی که در عبودیت وجود داره بحث مظاهری از عبودیت هست که انسان به وسیله اونها اظهار بندگی میکنه، به وسیله اونها اظهار رابطه و عهد و پیمان عبودیت با پروردگار متعال میکنه، به وسیله اونها اظهار محبت میکنه، به وسیله اونها اظهار اطاعت میکنه. مظاهر عبودیت در سجده هست، در رکوع هست که در نمازهامون وجود داره، قیامی هست که در نمازهامون وجود داره، اذکاری هست که در نمازها و خارج از نماز وجود داره، مناسکی هست که در حج وجود داره. همه اینها در واقع مظاهری از عبودیت هست، همه اینها سمبولی از بندگی هست. ذبحی که میکنیم، قربانی که میکنیم، همشون مظهری از مظاهر عبودیت هست و این مظاهر برای هیچ کسی جایز نیست، برای هیچ کسی شایسته این نیست که ما در مقابلش سجده کنیم، رکوع کنیم، طواف کنیم، قیام کنیم، خشوع داشته باشیم، خضوع داشته باشیم، محبت داشته باشیم در کنار او. و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا یحبونهم کحب الله. خیلی هستن که غیر از الله رو
نماینده خدا، جایگاه خدا، جایگزین خدا، یا به نحوی مظهری از مظاهر الله متعال تلقی کردن و به اونها محبت می‌ورزند، مثل اینکه به الله متعال محبت و رغبت و میل دارند، امید دارند. والذین آمنوا اشد حبا لله، اون کسانی که ایمان دارند حب اساسیشون برای الله متعال هست. سومین بخش عبودیت بخش اطاعت هست، پیروی هست، تسلیم شدن هست که مظهرش تکبیر میگیم، دستها رو بلند میکنیم، الله اکبر میگیم و تسلیم میشیم، رکوع میکنیم و اظهار تسلیم شدن میکنیم، سجده میکنیم و اظهار خشوع و اطاعت میکنیم و عملاً از نظام شریعت او پیروی میکنیم. مظهر عبودیت هست، عمل عبادی هست، اعمال عبادی. کل زندگی انسان مومن عبادت هست. امت وسط، امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، هم در قلبش بندگی و عبادت رو جا میده، هم در رفتار عبادی یا مظاهر عبادی خودش مخصوص به الله متعال در چارچوب شریعت انجام میده. از پیش خودش چیزی رو اختراع نمیکنه، بدعتی رو نمیاره، در همون قالبی که برای شریعت آورده مراسم عبادی میکنه، خودش مراسم عبادی نمیسازه. همونطوری که الله متعال براش جای معینی رو حرم معرفی کرده و گفته حرم مکه از این نقطه تا این نقطه هست، جای دیگر رو حرم نمیدونه. نقطه معینی رو در وقت معین براش الله متعال اجر معینی رو گذاشته، در همون حدود فعالیت عبادی انجام میده و هیچ از اون حد تجاوز نمیکنه. اینا همشون عبادت و اطاعت مطلق هست، بر اساس مقامی که ما برای الله متعال قائل هستیم و ایمانی که به الله متعال آوردیم. و در پی این موضوع اطاعت هست، اطاعت از فرامینش، اطاعت از نظامش، اطاعتش از قانونش، اطاعت از شریعتش. شریعتی که به ما میگه لا تأکلوا الربا، ربا نخورید، میگی نمیخوریم. لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اموال هم دیگه رو باطل نخورید. شریعتی که به ما به طور مفصل و مکرر به ما توصیه میکنه که احسان کنید به والدین، احسان کنید به ذوی القربى، احسان کنید والوالدین احسانا، ذی القربى والیتامی والمساکین. همه اینا عبادت هست. و آتوا المسکین حقه، بهش حق مسکین رو بدید. ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق، از ترس گرسنگی فرزند خودتون رو به قتل نرسونید. یک قانونی رو شما گذاشتید یا در عرف جامعتون هست، اشتباه هست. تصور و اعتقادی هست، این اعتقاد اشتباه هست. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، نفسی که الله متعال به ناحق به قتل رسوندنش رو حرام کرده رو به قتل نرسونید. لا تقربوا مال الیتیم، مال یتیم رو نزدیک نشید. الله متعال در شریعتی که برای اون آورده حد و حدود حلال و حرام رو تعیین کرده. امت وسط و امت اسلام در این حد و حدود توقف میکنند، نه خودشون چیزی رو اضافه میکنند و نه ازش کم میکنند، نه با سلیقه خودشون قانون میسازند و نه هم از قانون الهی چیزی رو عوض میکنند. این وظیفه امت اسلام است، امت وسطی هست که برای همه نمونه هست و این مقام عبودیتی هست که ما بهش مکلف هستیم و باید در چارچوب این مقامی که اعتقاد داریم برای الله متعال متوقف شیم و در این چارچوب وایستیم. ایمان به وجود پروردگار متعال، ایمان به
کمال صفات رب ذوالجلال. مقتضای سومی که داره به طور طبیعی عبادت شامل و جامعی هست که در عرصه های مختلف زندگی انسان باید نمود پیدا کنه. نه هوای نفس ما باید جلوی عبادت و بندگی رو بگیره، نه مصالح و منافع چند روز دنیا باید مانع اطاعت شریعت و حکم الهی بشه. شریعت و حکم الهی رو باید بر اساس اون چیزی که در قرآن و سنت اومده بشناسیم و بهش پایبند بمونیم و ازش تخطی نکنیم. اگر ازش تخطی کردیم عصیان و نافرمانی کردیم، باید جبران کنیم و باید توبه کنیم. و اگر تغییر دادیم دچار بدعت شدیم. کل بدعت ضلاله، به هر بدعتی هم که گمراهی هست. لا تقدموا بین ید الله و رسوله. در چارچوب این قانون پا فراتر نذاریم از اون چه که در چارچوب شریعت اسلام برامون اومده، از اون چیزی که به عنوان وظایف شرعی برامون معرفی شده. اگر خودمون خواسته باشیم با احساسات خودمون وظایف شرعی تعیین کنیم، هیچ چیزی سر جای خودش نمیمونه. اگر ما خودمون خواسته باشیم بر اساس احساسات خودمون چارچوب وظایف خودمون رو تعیین کنیم، هر فردی یک مظهری یا شکلی از عبادت رو خواهد داشت. مقام الهی اطاعت مطلق رو میطلبه و اطاعت مطلق در واقع همون عبادت هست و عبادت با اطاعت از نظام شریعت پروردگار متعال در چارچوب قرآن و سنت صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صورت میگیره. امیدوارم که بتونیم هممون چارچوب و مقررات امت وسط و امت خیر امت رو با ایمان صحیح به الله متعال و پایبند موندن به نظام شریعت او رعایت کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.